بیشتری بگو. خوبی بخیر سلامت باشید. بفرمایید. بفرمایید. یه تو. با ولی پوما. ولی پوما. بیا آمده بابا جان. خوبی سلامت. شکر خدا نوشته تیار خوبه. خوش آمده. زنده باشی. بیا سلام. خیریت بکن دختر من زنگ زدی. خیریت بودم که تو یک مصلحت خود شما کنم. چی مصلحت؟ خیریت باشه خوبه. دیگه خیلی تمی گفتم. بخیر نمزدار کنم بچه. نمزدار کنی ها؟ بله. این کار چی نادونه خیلی داخلی. خود چی دیگه انی 18 ساله مایی بشه دیگه. حالا چی مصلحت بکده برای چی میگه؟ خب دیگه مصلحت چی مایی دیگه بچه دیگه وقت 18 ساله شده دیگه وقت زنگ گرفتن باید زن. خب بسیار چی میگی بابو؟ بابا مزار نمیکنم. چرا؟ بابا من درس دارم، من چیتی دارم، من هنو خوردم از این کارا نیم باشه من کلون شم. مال زن نمیکنم. از این کلانتر ما چیکار شده که خب کلون شده 18 سال عمرتون دیگه. نمایم من خوردم. نه خورد بابا دیگه برای شما زنگ زدم همین مصلحت خود شما بکنم خیر بچه نمزدار میکنین. نکنیم رد گپازی 3 سال بعد. چی؟ 3 سال بعد مال خود نه میچی. یک کار میکنیم بابا این نمزدار میکنیم خب بعدش چی مستکیم 3 سال 2 سال مستکیم تا بخیر کلون شه بعد. هم نمزداری ما گفتون 3 سال بعد. حالا بچه در ساق هم بخون میتونیم نمزدارم بشی. ببوجو بله. سیکو که چی میگم؟ انکه تو نمزدار کنی من درجا کاریسی تو نمیکنه لامالا دست کمی باید 3 سال صبر کنم. خب بابا مال سن فرون بغض کمی 3 سال دیگه هم کمی مکتب خود خلاص کنم. ما مکتب تو نمیگردانم مکتب تو که تو هم نگردانم. مکتب خورم بخون خب. مکتب خورم بخون. چی کار داره کسی؟ نه من تو خود نمو. نمایم نمیشه. حالا ما گرد زدیم بابا میره خودی چی دختر خالی من بزرگ بستانم خیر. نه سر شمار به درد میانه سر خود خونه سر به بخو. هم گفتم نمایم. ما گپا خو وقت برفتیم بزدین دیگه بازم میرم دوباره خودتونی میکنم. بزده باشه 3 سال بعد من نوزاد. سعی کن دختر من که حال میرون گپ نیه. شما باید باشونیم ادر بفهمونی. خب بابا که شما میفهمین ما به کجا نمزداری به کجا؟ بابا جان تن خودت مادر واسه کی عروس ما که خودی دست کمک باشم خونه و هم زندگی عروسی ما بخیر 3 سال بعد نمیشه من 3 سال بعد عروسی تو میکنی. من خوردم دیگه کن اونا راست میگه از من چیزی چیزی که تو میگم تو بعد گپ بعد ور نگردی. بابا این کارو نکنیم میتر. ما باید نظر چی میمونم این کارو بگم بغضن که من مکتب. بابا جو تو را درس تو نمیگردونی مگر میفهمی یا نه تو را درس تو نمیگردونی. بچه جو سایکو ما واسه کی مادر تو میگم. خاطر اینکه یک با میخونه یک عروس که مایم کرده. خب یک 3 سال دیگه صبر کنی. خب گفتم تو نمزدار میکنم مرد که خط میدم تو بعد از 3 سال عروسی نمزدار بشی با صبر میکنین دیگه 2 سال. نمزداری 3 سال بعد کنین. سر خود خدا. سعی که بچه سر خود خودم به درد نیار سر مارم به درد نیار دیگه ما هر چی گفتم تو میگی که اصلا سر تو گپ وانه میشه. ما خامخ کشو میفهمین دیگه. خب میفهمم که گفتم از این که فهمیده چیزی که فهمیدم میگم دیگه مریضم آخه نمیتونم کار کنم از این زن ما خودش ما دست کمک میشم. تو میتونی دیگه پای کنی. کار زن کار مرد فرق نه تو میتونی دیگه پای کنی. تو میتونی تا خونه جاری کنی. تو میتونی رخت بشوری. میفتکم میمورم یا میفتکم مریض میشم به جای افتاد میشم امیر افتاد تو کی میشن نونه تو کی تیار میکنه خب چی من ما گپ بخور گفتم نگار کار میکنم خوش نی نه نمیشه مگرم چی بگم به تو بچه دیگه مگر قبول کنی تو گپ نمیشه دیگه من میگم سگو دختر که چی میگم میگم سر ازی برای یاره بفهمید کن خب مگر با دوباره خودی از گپ میزنم این که نمیشه من خود گپ زی برای خداحافظ خداحافظ شما بابا میرین چای هم نخوردین نه زنده باشه دیگه میرم میشتم پیاله چای میخوردین چیز میدم خونه بستم خب بابا جان برای خداحافظ شما بخیر سکون بچه جو خب اوش فکر خور بگیرید ما آل گپاش گپا خود خاله شما بزد کن دیگه بزده باشیم مادر همین سال دیگه هم صبر کنین ما مکتب و خلاص نکردم ما به کجا میگم نمزداری به کجا هر چی به شما میگم شما برف نمیکنین دیگه مالو بچین که نمزدار شون هنو قد نمرسه کن سن نمرسه که من نمزدار میکنه اما گپا خود بابا تو هم بزدم دیگه من نمیفهمم بزده باشین هر کاری میکنم من نمزدار نمیشم بزنین 3 سال مکتب و 3 سال خلاص کنم ما هر کاری که میکنه بکنیم من نمیتونم از این بیشتر زحمت شما بکشم کار کنم زن خب بیار بخونه خود الجام بشی به خیر خوش 2 سال 3 سال صبر میکنین دیگه از این بیشتر چی دیگه مارم
الان خودخو میکنید 3 سال بعد نوزاددار میشیم باید. مای بچه جو مای خوش باش مای نباش من که گپا خو بزدم میرم به خیر خوشی خونه خالت باز میرم خود اینا گپ بزنم دیگه تا فکر خوب بکن دیگه باز چورتا فکر خو بزن از ما گفته بود دیگه اختیار بده میفهمم که ما درس دارم مچه دارم دوم کنون خوردن خور ما نداریم شما زن به خود با ما ماین همه که خوش نباشن شما مگه باشه بگو خوبه میگم 3 سال مکتب خود خلاص کنم و زن میگیرم هم خود شیخ کردن که زن میگیرم لیل ما و لیل ما جانم دلبرم و نور چشمانم باب وفایی کردی کباب و بریانم باب وفایی کردی کباب و بریانم الله دختر نشو بزین بالا به بالای سر ملا و تالا بیا زیارت کنیم شیری خدا را خدا کامیاب کنه هر دوی ما را لیل ما و لیل ما جانم دلبرم و نور چشمانم بابی وفایی کدی کباب و بریان الو بله کی نیمالی حال خوب شد صدا شما کجیر و عباسی چی من کاکا جو چرا گریه میکنی عباس ها خوبه باشه رمزون بیای من میگم بابا تو هم فقط میگی یاره تو بچه لادانی هنوز دهن تو بوی شیر میده کارا چی بکاره تا تو نمزاددار میکنم پولا پیشکشتون بدم 2 تا گوی بخرم که 2 من شیری بده به شما خب اما میگم که رمزون بیایه خدا حافظ یار ای به بوم و اینا به کل دیگه به کل مدار عباس به کل عبرت کردم اینا عباس به گریه شده میگه مر مایم نوزباددار کنم خود تو گوش کش یه برادر اسلام ای با چین آدار نوزباددار چی معنا من آما خدا له کته شدم عدل و پریر و تاله من نوزباددار نمیکنم این نوزباددار میکنم باشه برم گوشیر رمضان برم بگم بزن که عباس که زودی ریکو به سلام ها آما سلام علیکم چه اشتنی؟ دیاری خیلی سلامت دیار هستی شکر میگم من بله. در پاک این لگل نفهمیدم که چی گفت هنوز زبا فهمیدم که گفتم مایم عباس رو نمزاددار کنم چی میگم این زن برار مه آخ خوردادی من گفتم خودی خوار مایم عباس رو نمزاددار کنم آبا این زن برار من کارا نمیکنم تو بچه نادان دهن گوی شیر میدی بزی کارا چی میفهمه عباس غیره میکنه گردانم با حالا به کجا هست عباس؟ اونی به خونه یم بلشو برو بله یا الله یا الله یا الله عباس اینجا شیشته ای؟ یعنی رفته بودم اینجا بشیم رفتم برف بالا ما سلام بفرما بشینیم بیا بشی که جی بیا بشین بیا بشین کجا بشین میگم کوکو بله چی گپه؟ دیگه کاکا از من چند روز به کل من جیگر خونم چرا کوکو خدا نکنه دیرو با من مادر به اون من بیامده با من گپا میزنم که تو نوزاددار میکنیم آی تو کلون شدی ایت شدی اوت شدی من جواب اینا بدادم گفتم مال صنف 10 بغض صنف 9 گفتم من 3 سال دیگه مکتب خور بخونم من چی خوردیم من زن مایم چه کار حال وقت زنه که ما زن بدم آفرین کوکو آفرین واقعا گپ خوبی گفتی من ماستو میگه پار به تو بگم که خود تو بگفتی به هیچ عنوان کوکو جو قبول نکنی ما که قبول نکنه اونا خود شیخ کردن یک مثال از قدیم دارن که میگه زن نداری غم نداری مادر تو به خاطر خود خو میگه که یکیوم عروسی داشته باشون که بیای به من خدمت کنه بگو من مادرم اردو پاخ به یک کاش کردن که نه مگرم نوزاددار کنم من گفتم من دست میمونم اما از زندگی میمونم اوش کنی کوکو که خور بزی جنجالا نندازونی نه ما اجازه نمیدم مجردی بیغم دنیایی
فقط تو میتونی درس خود بخون که با آینده یک چیزی بشی، بعد از با نامزاد دارشی هیچ مشکلی نداره. حال سندت هم که خومه تو به تو بیخی زن روان نیه ماله. فقط تو وقتتونه که تو درس بکنی. من تا درسا خود دل جمع نشدم، درسا خود نخوانم، هیچ وقتی تا کار نمیکنم. اصلا هم هر چی که مادرتون میگم قبول نکنی. حالا که مادرتون میگه پایین ندیدم و کجایم؟ به پایینم؟ نبودم من ندیدم. مثل که اتاق دیگه. من رفتم کاکاجو که من کار دارم. خب گیلک به ما بگفت، من نفهمیدم مگه پاییو. گفتم باشه که ما برم خود اینا گپ زنم. بفهمیدی؟ قبول نمیکنی به هیچ عنوان. نه من که قبول نکردم، اما مدام از من دیگم از سر پاکم یک کاش کنه که اصلا بگذار که مادر تو دیگشم از تو آینده خود بذار خودی درس و تعلیم خود. نه من اجازه نمیدم ماما، به هیچ چیزا اجازه نمیدم این کاره. من رفتم کاکاجو، خدا حافظ. بریم گلاس، بریم 5 گلاس چای بخوریم. زنده بشی کاکاجو، من میرم. بریم مادر هم هست گلاس چای میخورم. سلامت بشی، من میرم. سلام عمو، مادر خونه کار دارم میرم. باشه میرم. بله.